در یادگیری کلا ما چیزی به اسم راحت‌تر و بهتر نداریم. چرا؟ چون هر کدومشون طبق روال خاص خودشون و چارچوبی که دارن خب تمرین و برنامه و ممارستی که مد نظر هست رو میطلبن که برای یادگیری عملا اتفاق خوب بیفته و یادگیری شکل بگیره. قبل از هر چیزی استارت زبان برمیگرده به یه سری فاکتورهای پیش نیاز، چیزی که شما رو سوق میده برای یادگیری یک زبان. به عنوان مثال برای یادگیری زبان چیزی که شما رو تشویق میکنه که زبان رو یاد بگیرین میتونه از این سری عامل‌ها نشأت گرفته باشه. چیزی که شما رو شوق میده به سمت یادگیری زبان معمولاً فاکتوراشه که علاقه هست، دومیش نیاز و سومیش جبری که شما رو مجبور میکنه زبانی رو دنبال. علاقه معمولاً همیشه یه جورایی برنده این بازی هست. چرا؟ چون علاقه خیلی از میشه گفت کاستی ها رو جبران میکنه، یعنی انرژی، توان و اون چیزی که مد نظرتون هست رو علاقه میتونه کاور بکنه. نکته دوم یا بخش دوم که میشه مانور داد نیاز است که از این 100% اگه بخوام در نظر بگیریم 20% این قضیه رو میتونیم نیاز در نظر بگیریم و 10% پای چارت ما میونه برای اجبار. خب نکته بعدی که خیلی باز مهم هست که ما بهش توجه بکنیم این هست که خب زبان چیه؟ خب خود زبان یک فاندیشن، اساس داره، بنیان، یه پایه داره و اساس و بنیان زبان معمولا از دو تا بخش نشأت گرفته. بخش اول یه سری بیس ها هست که ما حتی خودمون میتونیم اونا رو بخونیم. تا الان همین کارو کردم، مثل یاد گرفتن کلمات، مثل یاد گرفتن گرامر، مثل یاد گرفتن یه سری جمله‌های پری فابریکیت از قبل آماده شده. این جمله‌ای که آموزش دادن توی اینستاگرام دوستان ما و حفظ می‌کنیم و تو دیوار اون تکرارش می‌کنیم. اینا معمولا ساختار بیس هست. ولی خب نکته دوم که خیلی کمک می‌کنه به این قضیه که تخصصی‌تر ما بریم جلو، بحث اسکیل هست، مهارت‌ها. حالا مهارت‌ها چیا هستن؟ خب اکثرا فکر کنم آشنا هستیم با سیستم مهارت‌ها. listening، speaking، reading و writing 4 مهارت اصلی هست تو بحث آموزش که معمولاً تمام آموزش‌ها در تمام حالا متون، کتاب‌ها و مؤسسات روی این 4 موارد تخصصی کار میکنن و اکثرا هم تمام آموزشگاه‌ها یا مؤسساتی که برای شما یک سطحی رو در نظر میگیرن. به عنوان مثال شما اگر بخواید مهاجرت بکنین یا به دانشگاهی برین، از شما یه سری پرکوزیت‌ها، پیش نیازها، یه سری مواردی لازم دارن که معمولاً در این 4 مهارت خلاصه میشه. میخوام بدونن که شما چقدر توانایی در بحث شنیداری دارید، چقدر توانایی در بحث گفتاری، نوشتاری و درک مطلب دارید که معمولاً با این 4 دسته 4 مهارت شما رو ارزشیابی میکنن. پس برای آموزش ما یک سری بیس داریم و یک سری مهارت. بیس ها رو خودمون میتونیم بخونیم، یعنی ما میتونیم خودمون کتاب برداریم، کتاب کلمات رو حفظ بکنیم، یه سری تکنیک‌های حافظه یاد بگیریم، کلمات رو ضریبی یاد بگیریم و خیلی چیزهای دیگه. ولی برای مهارت‌ها بعضی جاها لازم هست که یک کسی به شما بگه. اینجاست که چند تا بحث پیش میاد. یکی مثلا هست میخواد زبان رو آموزش ببینه، یاد بگیره. خب قبل از هر چیزی میدونه که علاقه داره یا یه هدفی رو پیش رو داره یا یک اجباری هست و میدونه که یه سری کلمات، یه جملات یا یه درس، یه کتابی رو باید بخونه. خب اولین چیزی که لازم هست دنبال بکنه این هست که نیاز به یک پلیسمنت تست داره، تست تعیین سطح. خب پلیسمنت تست معمولاً ارزشیابی، اسست کردن یک دانش آموز یا یک زبان آموز است، اینکه بدونن در چه سطح و یک لول از زبان در اون لول قرار گرفته. خب برای این تعیین سطح روش‌های متفاوتی وجود داره. حالا من نمیخوام زیاد توضیح بدم، توی چارتی که بعداً باهاتون به اشتراک میذارم تمام اینا کاملا ذکر شده، میتونید اونجا اینا رو همه رو ببینید و استفاده بکنید. خب چجوری شروع بکنم؟ ما میتونیم از این سری متریال استفاده بکنیم. متریال ما چیا میتونن باشن؟ میتونن فیلم، سریال های تلویزیونی، پادکست هایی که حالا بر بحث آموزش هست به فارسی و انگلیسی، ولی صرفا من توصیه نمی‌کنم فارسی انگلیسیشه، ولی خب پادکست هایی که وجود داره، کورس بوک هایی که هست، کتابای آموزشی که اصلا برای بحث آموزش زبان تهیه شده، اونها رو استفاده کرد، کتابای کلی و حتی سوشال میدیا، همین اینستاگرام و میشه گفت تیک تاک و اسنپ چت و چیزای دیگه که وجود داره و دارن تعامل میکنن محتوا رو با هم دیگه. اینها میتونن متریال خوبی، سورس خوبی باشن برای آموزش، برای یادگیری و درگیر بودن.